امروز برنامه داریم واکنش هموطنان ما را می داشته باشیم در رابطه به وضعیت افغانهای ما در ایران. در رابطه با مهاجرین ما که در ایران هستن آگاهی دارین؟ نه برای نانبایی تو از یک دانه نان هم سرشان نفروشی. ما فکر میکنیم که از اسرائیل از یزید هم تو بهتر هستی ولی اگه مسلمان باشی. نه خدای دې هیڅوک نه مجبوره کوي چې بل ملک ته لاړ شي. زه خپله ایران ته تللی یم، ایران کې مې وخت شوی، هلته د سپي قدر شته خو د افغان قدر نشته. تو با وطن ما نان نمیفروشی، کسی را گردنش میده میکنی، کسی را آتش میزنی، کسی را در موتر میزنی، کسی را در اتاق خودشان بندی کردی، پیسایشان میگیری. بیادر خامنه ای است، رئیس جمهور است، پزشکیان است، چی پلاس هر چی که هست. آب میخوری؟ بشی پایین آب میارم. بشین پایین. بشین پایین. باشو وقتی که ظلم که میکنه پلیس ایران، چون من 5 دفعه ایران رفتگیم آمدیم، وقتی که این ظلم که خوردا میکنه و این کلانایشان دستور میده، کلان دستور میده که در افغانی نان نتی دیگه نتی، و به خاطر که در پول بسیار کم، در پول ناچیز بسته ایران آباد شده. چون ما گردش کردیم اصفهان، تهران، کل شهرهایش گشتیم که چون شهر آباد شده گیسته و به تاثیر امی افغانی، چون که ایرانی نمیتونه کار کرده، امی افغانی کار کرده و آباد کرده بسیار در پول ناچیز. ما خودم در ایران گشتیم، یک سال در ترکیه بودم، 6 ماه در ایران بودم. چه قسم که دیگه آدم میتونه زندگی کنه در کشور مردم نمیتونه. چه بود وضعیتتون در ایران؟ در ایران که هیچ، از اونجا که اینجا بهتر است. به نام یاد خدا وطندارای عزیز سلام، وقتتان بخیر. امید دارم که خوب باشین، روزگار بخیر و خوبی بگذره. شما بیننده چینل خودتان، چینل کابل شو هستین. وطندارای عزیز، ما در سطح شهر هستم. امروز برنامه داریم واکنش هموطنای ما را می داشته باشیم در رابطه به وضعیت افغانهای ما در ایران. متاسفانه موضوعی که خبر شدیم، افغانایی که در ایران هستن اونا نمیتونن برن از نانگویی نان به دست بیارن. یعنی گفته شده که دیگه اجازه نیست که افغانا در ایران نان خریداری بکنن و کسی که خلاف قانون عمل بکنه همراهشان برخورد قانونی صورت میگیره. متاسفانه خب خداوند خودش رحم کنه. حالا هر قدر که اینجا من صحبت داشته باشم در این رابطه، یعنی واقعا جای تاسف است. ما واکنش وطندارای ما را می داشته باشیم، ببینیم که چی صحبت دارن، چی گفتنی دارن در این رابطه و چی نظر دارن. در عموم صحبت های می داشته باشیم، برنامه را از دست ندین عزیزان. تلویزیون خوب هستی؟ بخیر هستی؟ شکر خدا. جانتان جور است؟ بخیر باشی. کاروبار بخیر میگذره کاکا جان؟ شکر است رحمت خداوند. یک نظرتان کاکا جان در رابطه با مهاجرین ما که در ایران هستن، ازشون خبر دارین ندارین؟ رسمی خود مهاجرین خود ما در وطن در ایران ندیدیم، خود طریق تلویزیون که میبینیم بیچاره بسیار طاقت فرسا زندگی میکنن، حالتشان خراب است.
و فعلا که در وطن خدا مینو کدام کار و بار برشان مساعد نیست. مقصد ما ازشان میخوایم که بیاید وطن خود، چون ما در اینجا زندگی میکنیم، خداوند یک لقمه نان از پیدا میکنه میرسونه و وارم بیاید وطن خود زندگی آرام کنن. ای که در وطن مردم به غربت زندگی میکنه و در بحرا غرق میشه و در آتش میسوزن و در توسط جنایتکارا از بین برده میشه، از اینکه بیاید وطن خود آرام زندگی کنه. حتی کاکا جان در آخر برشان گفته شده که اینا حق ندارن نان بخرن. بله امشب ما طریق تلویزیون اطلاع یافتیم که برای ماجینی وطن ما بیخی گفته که یا حق ندارن نان بخورن. آیا این کار یک مسلمان است؟ این اسلام است. روزی را خداوند میرسونه، اما این خداوند با کافر روزی را میته، این خو مسلمان است. تو یک مملکت اسلامیستی، باز همسایه ماستی، امرز ماستی، در حالتی که مردم با کافر نان میته، با مسلمان و برادر خود مردم نان نمیته، با نان خیام مفت است تو نمیگیرن، خو کار میکنن، بیچاره عرق میریزانن، زحمت میکشن، می برای نانبایی تو از یک دانه نان هم سرشون نفروشی. ما فکر میکنیم که از اسرائیل از یزید هم تو بهتر است. اگه مسلمان باشی. چی گفتنی دارین کاکا جان به کشور همسایه ما ایران؟ گفتنی ما اینمیست، از معظم رئیس جمهور است، از خامنه ای سر کنامش است. گفتنی ما نیست، تقاضای ما نیست که وطندارای ما همکاری کنن با مردم. یک لقمه نان است مفت برشان نمیته، از طریق پیسه که غریبی میکنه، غربت میکشه، دم پیسه برشان نان بفروشن. خیره آیا در وطن خود اگر میکشنشان پس در وطن ما میارنشان با یک سلوک درست مسلمانی، یک روی خوب هم روشن کنه، میاد در وطن خود. دیگه ای که به نظر ما کدام کار قاچاق وانه میکنه دیگه نمیکنه. غریبی امی ملک ما امی ملک امی تو همسایه ما پاکستان و ایران خاص طریق می افغانا جور شد. اگر ما خود در اوایل ما ایران هم دیده بودیم، پاکستان هم دیده بودیم که اموجا زندگی انسان نبود. امی بیچاره وطنای ما که مهاجر شدن اموجا کارهای غربت کردن، برشان ملکایشان حال آباد شد، حالا اول سر ما چاقو را تیز کردن، حالا حتی برای ما نان یا نمیفروشن. این کار یک کارهای قبلی را کردن که مثلا یک بچه که سوخت بر روز بیچاره او نمیدادن. این بچه که دیگه که در اواخر کو بیچاره را که گرفتن در گردن شمایده کردن، مادرکش بیچاره منجا ترسان برشان گریان میکرد. آیا کار مسلمان نمیتونه است؟ اسلام میره کردن. از کافر ما چی خیلی گله داشته باشیم که برادر مسلمان ما که ما این کارا میکنه و کافر دیگه ما چی گله کنیم که کافر خو کافر است میگه تو خو اسلام هستی، تو خو مسلمان هستی، هر روز دعا میکنی، باز میگیم از مسلمانای فلسطین دفاع میکنی. مسلمان افغانستان نداره، این اسلام نیست. 20 سال خیر ببینی، 20 سال برای ما جای دادی، برای ما چیز دادی، حالا خو کارت هم خیرت دیگه در 20 ساله کارت خراب نکن که تو با وطن ما نان نمیفروشی. کسر گردنش میده میکنی، کسر آتش میزنی، کسر در موتر میزنی، کسر در اتاق خودشان بندی کردی، پیسایشان میگیری بیادر. باز مچن 20000 درهم است یا چی بلا پیسه یادارم تو من اساس بهشون میگیری، با یارا در غربت پس میکنی. همه قدر سلوک اسلامی خدشان کودم موتر بشانش خیرم پیسه تو میته در مرز ما بیارش علاج کو بیاد وطن خود. خیره از گشنگی هیچ کس نمرده. تا حال قبر گشنه را خو ما ندیدیم که در وطن ما در کدام جای قبر گشنه باشه. خداست روزی رسان است، روزی میرسونه دیگه. و خواهش ما بازم از امی خامنه ای رئیس جمهور است، از پزرکیان است، چی بالا سر چی که است، خواهش ما اینمیست که هموطنای ما سلوک خوب کنه، مردم ما را به یک سلوک نیک در هموطن ما روان کنه. ما دیگه کدام چیزی جانتان جور باشه. خیلی بسیار زیاد تشکر. السلام علیکم بیادر. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله. و علیکم السلام. خوب هستین؟ روز شما بخیر. بخیر سلامت باشین. اسم شما؟ سید حامد. آقای سید حامد چی گفتنی دارین شما در این رابطه مردم ایران؟ بله افغانای ما که در ایران هستند، اینا که در ایران میره و ما یک داستان از امام خمینی شنیده بودیم که امام خمینی خودش میگفتن که در اسلام مرزی نیست، هر کسی که میایه و میره ما اجازه میدیم، چون که کلانا کلی گپ سری کلان است. کلان که فاسد شد خود به خود فاسد شده میره، چون که پیامبر بزرگوار اسلام وقتی که زمانی که در طایف دعوت 3 سردار کفار رفتن، وقتی که 3 سردار کفار گفت ایمان بره، خوردا خود به خود ایمان میاره. گفت وقتی که ظلم که میکنه پلیس ایران، چون من 5 دفعه ایران رفتگی آمدیم، وقتی که این ظلم که خوردا میکنه و این کلانایشون دستور میده، کلان دستور میده که در افغانی نان نتی دیگه نتی، و به خاطر که در پول بسیار کم، در پول ناچیز بسته ایران آباد شده. چون ما گردش کردیم اصفهان، تهران، کل شهرهایش گشتیم که چون شهر آباد شده گیسته و به تاثیر امی افغانی، چون که ایرانی نمیتونه کار کرده، امی افغانی کار کرده و آباد کرده بسیار در پول ناچیز و فعلا ظلم ادامه داره، جریان داره. او روز یک رفیق ما که پاسپورت و ویزا رفته که پاسپورت پاره کرده کشیده میگه از خود ایران. این ظلم ادامه داره. سعی که خانه ظلم خراب است. اگر اسلام هستی، اگر مسلمان هستی، خود ظلم حرام است. این خداوند در قرآن عظیمشان میگه ظلم ما بکنم سری خود ما گفته حرام است، که ما اجازه نمیدم، چون که بندش هم اجازه نمیده که ظلم نکنه. ظلم حرام، خانه ظلم خراب است. این است که جمهوریت که 20 سال
ظلم بود و سر غریب و سر هر کس ظلم کرد آن خداوند گرفت پیشش قدرت این قدرت دیامد هر کسی که ظلم کرد میبینه این قانون خداست قانون قرآن است تو به قانون قرآن حدیث عمل نشد و انسان تباه میشه در دنیا و آخرت گفتنی دارین به کشور همسایه ما ایران خواهش شما این است که امی ظلم بس کنه و نانبایی را که سر افغانیا بند کرده ایرا اعلام کنه که باید افغانیا نان بگیره دیگه اول خواهش شما این است که بر بگردن در کشور فعلا کشور آرام شده دیگه بین شال یگان کاروبار دیگه شروع کنه ما اجازه نمیدیم که بره در کشور همسایه و وقتی که میرن و خواهش شما این است که اجازه بدن که نان مانشان بخره دیگه آزاد مانشان کار بکنه دیگه ظلم نکنه چون ظلم حرام است هر کسی که ظلم میکنه وطنشان تباه میشه فعلا اگر شما ایرانی‌ها اگر میبینید که وطن آباد است و دیگه است اگر بر ظلم میگن در مقابل ظلم با وطن پس خراب میشه چون این قانون خداست قانون قرآن است اگر در قرآن ایمان دارید بسیار تشکر موفق باشین زنده باشین خیر و سلامت باشین سلام علیکم برادر. و علیکم سلام. شکر الحمدلله. خیر هستین. نام شما؟ نام حمید کنړ ولایت کابل ته راغلی. بسیار خوب. فارسی پوښ ویل لګ کنه؟ او ولې نه پوهیږم لګ پوهیږم خو زیات نه پوهیږم داسې نه چې غلط شي صبر باید څوک ټیک ټاک جوړ نه کړي ونه شان لګ. غلط نمیشه ان شاء الله که غلط نمیشه. برادر به نظرتون در رابطه با مهاجرین که در ایران هستند بپرسیم. خبر شدین که اجازه نیست برای از اونا که نان خریداری کنن از نانوایی؟ ولا دغه نه خبر نه یم خو دې تازه معلومات نه لرم کنه خو بیا هم خدای دې زمونږ په خپل ملک کاروبار جوړ کړي موږ په خدای ته دا سوال کوو چې زمونږ په ملک کاروبار جوړ شي د افغانان دلته د کار زمينه ورته برابر شي کار وکړي اوس پهلن وای کار روان دی غاز او پیپ تیریږي په هغه کې د افغانانو یو څه مسولیت دی واده ورېدل که شاید کار پیدا شي په هغه کې مصروف شي نو الله مهربانه دی مجبور نشه وطندارای ما که برن ایران نه خدای دې هیڅ څوک نه مجبوره کوي چې بل ملک ته لاړ شي زه خپله ایران ته تللی ایران کې مې وخت شوی هلته د سپي قدر شته خو د افغان قدر نشته یو داسې بد وضعیت در څخه کوي ودې نیسي وایي دي پیسې څوک نه درکوي کار در باندې زیات کوي هغه چې دي د هغو د زور طلبي کار دی داسې په زوره به ته کار نشي کولی خپلې پیسې درته په وخت نه رسېږي ډوډۍ موډۍ درته په وخت نه رسېږي هېڅ څه په وخت نه رسېږي غفور جان د ایران کې مې یو 15 میاشتې تېرې کړي دي بندر عباس کې مې تېرې کړي کار مې کړی خو داسې پیسې څوک چاته نه ورکوي په هغه وخت چې د وخت د پیسو پوره شي میاشت پوره شي نمایي درکوي نمایي نه درکوي څوک چاته داسې پوره پیسې نه ورکوي چې پوره پیسې ورکړي خپل کار وکړي ته هغه پیسې کور ته راولېږي دلته کور کې به ستا چې شی راوړي هېڅ کار نه کېږي په هغې باندې خداوند وطن ما را از این کلام خوبتر بسازه که هیچ کس مجبور نشه به ملک‌های دیگه برن اونجا زندگی رب العالمین دې زموږ د خپل ملک جوړ کړي چې د خپل ملک کاروبار شروع شي د خپل ملک کار وکړو موږ ولې پردو ملکونو ته محتاج شو خدای دې زموږ د خپل ملک زموږ کاروبار جوړ کړي ځوان زمانه بل ښه ځوان نشته دی همدغه ځای خو بیکاري ده نن سبا تعلیم یې کړی دی خو بیکاري ده څه وکړو بس همدغه دی اوس همدغه چشمې خرڅوي همدغه ته ولاړ خو په دې حال هم شکر د خدای نه وباسو چې د خپل ملک یو ډوډۍ نوڼۍ را رسېږي بخیر سلامت مننه خوشحاله ستاسو نه هم مننه سلامت باشین بیادر سلام علیکم. سلام علیکم. سلام به شما، سلام به همکار شما، سلام به تمام بینندهایی که ما را چنل یوتیوب شما بیننده هستند. سلام برشان تقدیم میکنم و سلام تقدیم میکنم برای کسایی که ما را از خارج بیننده هستند. خدا کنه خوب و صحتمند باشند، دور از گزند روزگار و در گرمای محبت خدا جان باشند. خیر سلامت باشین. اسم شما؟ اسم فهیم است. فعلا بیکار هستین فعلا؟ بله. چی کار میکردین شما؟ در گذشته در وزارت داخله در بخش ملکیش کار میکردم، الان که بیکار هستم. حال دیگه بیکار شده. بله. در رابطه با مهاجرین ما که در ایران هستن آگاهی دارین؟ بله آگاهی داریم که خیلی قیودات به سر مهاجرین ما شده. خب البته که از کشور دوست ما، از کشور ایران، از کشور همزبان ما همین خواهش ما هست که سر مهاجرین ما قدر قیودات نیارن و اگر کنار هم برگشت به طرف کشور ما میکنه از امارت اسلامی همین خواهش ما هست که یک گوشه کار باره برای مردم ما مساعد بسازد تا کنار مهاجر به کشورهای خارج نشن. خواهش ما از حکومت ما همین است. متاسفانه در اواخر خود در اخیر که ما خبر شدیم
حتی اینا نان خریداری نمیتونن. بله بله. خب ای که مساعد کار و بار سرشان بسیار قیودات است، سرشان بسته است، ولی که بالایشان نان بند کرده، این خیلی یک ظلم بزرگی است. این خواهش ما است که باید این کار نکنند. اونا هم البته که چون همگی در این فقر و بیچارگی بوده کل کشورها، تنها افغانستان نیست که این بیچارگی را حالا میکشه، چون ایران هم یک زمانی همی حالت به سرش بود، ولی افغانستان هیچ وقت ظلم و ستم بالای هیچ کشوری نکرده که حتی اگر مساعد برای کار و بار برشان نبود، ولی مساعد این خوب بود که برشان یک لقمه نان برشان راه میکرد و میدادن. خداوند خودش سر ما رحم کنه. الهی آمین. بسیار تشکر از شما. بازم سلام به شما، سلام به همکار شما و سلام بازم به تمام بینندهایی که ما شما را بیننده هستند. وقت بخیر، خدا نگهدار. بخیر. هموطنان عزیز، تا موضوعی که گفته شده تا سال نو مکمل مهاجرین امی افغانای ما که در ایران هستند باید از ایران اخراج شوند. فعلا هم بسیار زیادی از افغان ها میاین به طرف افغانستان، البته خودشان نمیاین، دیپورت میشن، اونا بدون خواست خودشان روان میشن به افغانستان که همه روزه سر که میخوری اینجا میبینی که 3 نفر 4 نفر خود 100% همراهش روبرو میشه که میگه ما از ایران آمدیم و از وضعیت بعد که اونجا داشتن قسم میکنن. خداوند بالای همگی ما رحم کنه. باز ما صحبت می داشته باشیم با وطندارای ما. سلام علیکم برادر. علیکم السلام. خوب هستین؟ بخیر باشید. سلامت. اسم شما؟ مجیب. چی کاروبار؟ هیدن فامیل. خوب است کاروبارتان؟ خدا را شکر، از بیکاری که خوب است. از بیکاری که خوب است. گفتان که خوب بود. در رابطه با مهاجرین ما در ایران آگاهی دارین ازشان یا نه؟ کم تون زیاد نه. هم خبر هستیم که فعلا گرفت زیاد است و مردم نمیتوند آزاد بگرده. دیپورتشان میکنه پس افغانستان. همونطور. ما خودم همینجا شخصا در وقت کار این کار مردم هستن که میاین میگن که یکی دو روز شده که ما ایران دیپورت شدیم، اوضاع خوب نیست، مردم میگن که مثلا نروید چون که شرایط ایران فعلا خوب نیستن. و همچنان دمی اواخر برشان گفته شده که تا اینا نان خریداری نمیتونن از نانگویی. شاید امکان داره به خاطر ملک مردم تا ملک خود آدم فرق میکنه. در ملک مردم کس نمیتونه. من خودم در ایران گشتم، 1 سال در ترکیه بودم، 6 ماه در ایران بودم. چه قسم که در آدم میتونه زندگی کنه در کشور مردم نمیتونه. چطور بود وضعیتتون در ایران؟ در ایران که هیچ، از اونجا که اینجا بهتر است. چی میکردین اینجا؟ کار میکردین؟ اونجا در یک دکان شاگرد بودم خدا. باز براتون خوب پیسه میداد نمیداد؟ نه، از اونجا که اینجا بهتر است. اونجا باز در ضمن نزدیک پیسه صحیح نمیاد، 1 4 تا گپ خودم میزنن. گپ خودم میزنن، پیسه را که اون میتن کلش در اون مصرف خود آدم میشه. برکت نداره. برکت نداره. بسیار ارزش پیسه ایران هم بخی پایین شده دیگه. باز اون راه خطر خودم دارد، مردم از قاچاقی میرد، 20 خطر از جان میگیرد، دوجا میرد. از اونجا که کسایی که ایران میرن بهتره نیمی است اینجا باشن. اول چی گفتنی دارین شما به وید که ام سمت ایران که بالای افغانای ما همچو کارهای را میکنه که حتی در جایی رسیده که میگه تو حق ندارین شما می نان بخرین. خود طبعا همونطور است. هر کسی به نصیحت ما به افغانای خود مهمی است که کسایی که ایران میرد نرود. کسی که پیش میخواهد برود خطرش زیاد است ولی آینده ساز است. پیش برود یک چیزی آدم میتونه ساخته. به شرطی که بتونه بره. به شرطی که بتونه بره. من خودم در زمانی که رفتم 1000 رقم مشکلات را گفتم دیدم تا ترکیه را رسیدم. 1 سال تیر کردم، آخرش هم پلیس گرفت دوباره افغانستان. پس افغانستان. حال دیگه در ترکیه هم کس را نمیمونن، حتی در آلمان نمیمونن. از اونجا دیپورت میکنن. قبولی بسیار به مشکل میتونه امریکای اروپایی هم. بیا خیر باشه جانتون جور. لطف کردین. بسیار تشکر از شما. زنده باشین.
سلام، خوب هستی؟ صحتمند جان. خیر ببینین. نام شما؟ سلیم است. سلیم. کارتون خوب است ان شاء الله؟ حالا شکر میگذره. خوب است، شکر است. در رابطه با مهاجرین ما که در ایران هستن از او خبر دارین ندارین؟ حالا خبر داریم بدبختی از رد مرز کده میرن دنانبایی با کسی نان نمیتن افغانی مهاجرین کلشه توی در بدریه. از شما دوستایتان کس است و جای آمدن؟ بیادرم است. چی گفتن؟ چی قصه کردن؟ اید والا دیگر رد مرز میکنن میگن نان نمیتن دنانبایی با افغانی ها بگین توی لپاس. چی از نظر شما چی گفتنی دارین به ایرانی ها؟ چی گفتنی دارین؟ حالا چی گفتن دیگه کشورشان نمیمونن دیگه چی گفتن داشته باشه. هیچ چیزی ما استمان نمیاد. نه دیگه هیچ چیزی نمیاد. ما مجبور هستیم. مجبور هستیم. امی افغانای ما را که بگید چرا میری اونجا میگه مجبور هستیم. مجبور هستیم دیگه چی کنیم. چاره‌ایش نیست. اینجا هم چهارم نیست، اینجا هم نمیمونه کراچی را میدوانم نایا. چی کنه خیلی مردم دوزی هم نکنیم دیگه هم نکنیم خیلی چی کنیم. راه حل چی است به نظر شما؟ راه حل دیگه هیچ چیز دیگه بدبختی است. صبر خدا. صبر خدا دیگه. خداوند خودش سر ما دیگه. ان شاء الله. خیر باشه. جانتون جور. بخیر باشید. زنده باشید. بسیار زیاد تشکر. سلام علیکم. خسته نباشین. سلامت باشین. خوب هستین ان شاء الله؟ شکر الحمدلله. کاروبار بخیر میگذره؟ خدا را شکر الحمدلله. چطور مصروف هستین؟ قربانتون تشکر. ان شاء الله که جایتون صحیح است اینجا. خوب است. گزارایی دیگه. شغل است دیگه میگذره دیگه. گاهی دولت مزاحمت میکنه دیگه. خب میگن یعنی راه حتما بند کردین. خیر باشه، خیر است ان شاء الله جای دیگه بر شما در نظر گرفته میشه. شما چقدر وقت است مصروف این کار هستین؟ 6 ماه. سابق چی میکردین؟ سابق وظیفه دار بودم. وظیفه حتما دولتی داشتین؟ بله. دیگه بیکار شدین؟ بله. وظیفه دولتی تون خوب بود یا این وظیفه؟ وظیفه دولتی. اون خوبتر بود. بله. خیر است دیگه. خود دیگه حکومت تغییر کرد دیگه به اون خاطر ما را بیکار شدیم. خانه نشین که بیکار شدیم. فعلا دیگه این کاروبار جسم میکنیم. خیر باشه. شکر که در این وطن هستین. یک کپاس. از مهاجرین ما که در ایران هستن از اینا خبر دارین؟ کمتون خبر دارم. میای اینجا یگان تو پیشتان یگان کسایی که دیپورت شده باشن. دیپورت شد بیادرم دیپورت شد چند وقت پیش دیپورت شد. چی گفتن؟ چه قصه کردن براتون؟ چیزی نه دیگه اوضاع مهاجرین در اونجا در کل خراب است نمیمونه. مردمش خوش هستن که باشه ولی دولت نمیمونه به خاطر که اقتصادشون ضعیف شده چه قسم به خاطر نمیمونه. از دیگه آخر گفته شده که اونا نمیتونن نان خریداری کنن از نانوایی. چون اولویت به ایرانیای خودشون میده. با اون خاطر خیلی ها را رد مرز میکنه که این رئیس جمهور نوشان دیگه بیادر ما اون جمعی دیپورت شده. چی گفتنی دارین به کشور همسایه ما ایران؟ کدام گفتنی خاص ندارم دیگه انشالله به امید روزی که بین انسان ها هیچ حد مرزی نباشه فقط انسانیت باشه خلاص. جانتان جور. سلامت باشین. موفق باشین. سلامت. تشکر. خیر ببینین. سلام علیکم بیادر. سلام علیکم. خوب صحتمند جانی جور. خیر ببینین جان شما جور باشه. اسم شما؟ اسم من سید علی رضا. سید علی رضا. بیادرم از موضوع مهاجرین که افغانا هستن و در ایران هستن خبر دارین؟ بله چرا خبر نداریم دیگه وضعیتشون بسیار خراب است دیگه حتی نمیتونه در اواخر که یک دانه نان خشک حتی خریداری کنه دیگه بسیار وضعشون خراب است. کشور ایران میخوایم که ظلم سر افغانا نکنه و دیگه افغانای ما خودش دیگه در کشور خود کار نیست مجبور است برن در کشورهای مردم. شما رفتین تا کدام طرفه؟ ما خودم یک دفعه رفتیم ایران دیگه اما چکری رفتیم. چطور بود تو وضعیت؟ والا او وضعیتش خوب بود. ولی شما بر چکر رفتین؟ ما بر چکر رفتیم بر کار نرفتیم بر کار اینم زیاتی اندیوالای ما رفته پس آمده پشیمان شده. چه میکنن اونا؟ دیگه بسیار سرشون ظلم است کار میکنه فامیل پیسهشون هم میخوره. دیگه اینی رقم گپاست. چیز گفتنی تان در این رابطه برای خصوصا با کشور همسایه ما ایران؟ برای کشور همسایه ما نمیز دیگه که حالا
که نمی افغانای ما را همسایش هست دستش بگیره، اما خبرتان که اگر از کمک مالی نکرده همه آزارم نتیشن آزار نشدشان باندم کشور کار کنه. میگه خیرت که نمیرسه شرط هم نرسه 100%. خداوند خودش سر ما رحم کنه. خیر ببینین. بخیر باشید خانواده، زنده باشید. زنده باشید. تشکر. وطن‌های عزیزی هم بود واکنش وطندارای ما در رابطه با ظلم کشور همسایه ما ایران بالای مهاجرین افغان که حتی خرید نان را سرشان منع ساختند. خداوند کشورهای همسایه ما را هدایت بکنه که این قسم ظلم بالای ما افغانا نکنن. شما هم میتونین در این رابطه نظریاتتان را در کامنت بر ما ارسال کنین. تا برنامه دیگر، خدا نگهدار.